ان فاطمه الزهراء علیها السلام بنت رسول الله صلی الله علیه و آله قال سمعت فاطمه انها قالت دخل علی ابی رسول الله فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمه فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت له اعیدک بالله یا ابتاه من الظلم فقال یا فاطمه ایتینی بالکساء الیمانی فقط دینی به فاتیتو بالکساء الیمانی فقط زیتو به و سرت انظر الی و اذا وجهه یتلألأ کأنه البدر فی لیلة تمامی و کمال فاطمه زهرا سلام الله علیها می فرماید یه روز پدرم بر من وارد شد فرمود فاطمه جان ضعفی در بدنم احساس میکنم گفتم بابا به خدا پناه میبرم از ضعف شما فرمود که ساعه یمانیم و بیار منو به او بپوشان که ساعه با مانندی بوده بیبی میفرماد آوردم برش پوشانیدم یه وقت دیدم صورتش مثل ماه شب چهارده میدرخش فما کانت الا ساغر و اداب ولدی الحسن قدق ولا و قال السلام علیک یا امه فقلت علیک السلام یا قرت عینی و ثمرت فادی فقال یا امه انی اشم عندک رائحة طیبه کأنها رائحة جدی رسول الله فقلت نعم ان جدک تحت الکساء فاقبل الحسن نحو الکساء وقال السلام علیک یا جدا یا رسول الله اتأذن لی ان ادخل معک تحت الکساء فقال و علیک السلام یا ولدی و یا صاحب عبدی قد اذنت لک فدخل معه تحت الکساء چیزی نگذشت حسن اومد سلام داد جواب سلامش رو دادم گفت مادر بوی خوشی به مشامم بیاد مثل بوی جدم رسول خدا گفتم بله زیر کسا قرار دارم جناب رفت سلام داد اجازه خواست آقا منم بیام با شما باشم آقا اجازه فرمود او هم زیر کسا قرار فما کالت الا ساسا و اذا به ولدی الحسن قد اقبل و قال السلام علیک یا امه فقلت علیک السلام یا ولدی و یا قرت عینی و ثمرت فؤادی فقال لی یا امه انی اشم عندک رائحة طیبه کأنها رائحة جدی رسول الله صلی الله علیه و آله فقلت نعم ان جدک و خاکت تحت الکساء فدنا الحسین نحو الکساء
وقال السلام علیک یا جدا، السلام علیک یا من اختار الله، اتأذن لی ان اکون معکما تحت الکسا، فقال علیک السلام یا بلدی و یا شافع امتی، قد اذنت لک، فدخل ما هما تحت الکسا، حسین مهمومد و همه همین طور سلام داد و اجازه گرفت و رفت زیر کسا. فاقبل اند قال کبود حسن علی ابن ابی طالب، و قال السلام علیک یا بنت رسول الله، فقلت علیک السلام یا ابا الحسن و یا امیر المؤمنین، فقال یا فاطمه انی اشب عندک رایتا طیبه کانها رایت اخی و ابن عمی رسول الله، فقلت لها و بما بلدیک تحت الکسا، فاقبل علی نحو الکسا، فقال السلام علیک یا رسول الله، اتأذن لی ان اکون معکم تحت الکسا، قال له و علیک السلام یا اخی و یا وصی و خلیفتی و صاحب لوائی، قد اذنت لک، فدخل علی تحت الکسا، علی مرتضی مومد و همین طور رب زیر کسا. ثم اتیت نحو الکسا و قلت السلام علیک یا ابتا یا رسول الله، اتأذن لی ان اکون معکم تحت الکسا، قال و علیک السلام یا بنتی و یا بضعتی، قد اذنت لک، فدخلت تحت الکسا. فرماد منم رفتم سلام دادم اجازه گرفتم زیر کسا قرار گرفتم، فلما اجتمع جمیعا تحت الکسا، اخذ بی رسول الله به طرفی الکسا، و اوما بید الیمنا الی السما، و قال اللهم ان هؤلاء اهل بيتي و خاصتي و همتي، لهمهم لهمي و دمهم دمي، يعلمني ما يعلمهم و يهزلني ما يهزلهم، انا هرب لمن هاربهم و سلم لمن سالمهم و عدو لمن آداهم و محب لمن احبهم، انهم منی و انا منهم، فجعل صلواتك و برکاتك و رحمتك و غفرانك و رضوانك علی و علیهم، و اذهب عنهم الرجس و طهرهم تطهیرا. همین جمع زیر کسا قرار گرفتیم، پدرم دو طرف کسا رو جمع کرد، در دستش گرفت، با دست راستش به طرف آسمان اشار کرد، گفت خدا این اهل بیت منند، خواص منند، حامیان منند، خونه اینا خونه منه، گوشت اینا گوشت منه،
هر که اینا رو اذیت کنه من رو آزرده، دوستی با اینا دوستی با منه، دشمنی با اینا دشمنی با منه. خدایا هر که اینا رو دوست داره من دوستش دارم، اینا از من و من هم از اینها هستم، و دعاشون کرد رسول خدا، فقال الله عز و جل یا ملائکتی و یا سکان سماواتی انی ما خلقت سماء مبنیه ولا ارضا مدنیه ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیئا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت هؤلاء الخمسه الذین هم تحت الکساس. خدای متعال خطاب به ملائکه و ساکنین آسماناش فرمود همه تون بدونید حد جا فریدم به خاطر ایناست که زیر کسا قرار دارم. فقال الامین و جبرائیل و یا رب و من تحت الکسا. جبرئیل سوال کرد خدا اینا کیان زیر کسا؟ حالا خدا میخواد معرفی کنه. فقال عز و جل هم اهل بیت النبوه و معدن الرساله هم فاطمه و ابوها و بعلها هم فاطمه و ابوها و بعلها. جبرئیل اینا فاطمه و پدر فاطمه، شوهر فاطمه، دوتا فرزند فاطمه زیر کسا. فقال جبرائیل یا رب اتعذن لی انا ابت الارض لکون معهم سادسا. جبرئیل سوال کرد خدا اجازه میدی منم برم ششمی اینا باشم؟ فقال الله نعم قد اذنت لک. فهبت الامین و جبرائیل بهبه. جبرئیلم اجازه گرفت فرود اومد و قال السلام علیک یا رسول الله العلی الاعلا یبرئک السلام و یخصک بالتحیه و الاکرام و یقول لک عزتی و جلالی انی ما خلقت سماء مبنیه ولا ارضا مدنیه ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیئا ولا فلکا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا لاجلکم و محبتکم و قد اذن لی ان ادخل معکم فهل تأذن لی یا رسول الله؟ فقال رسول الله علیک السلام یا امین وحی الله انه نه قد اذنت لک. فدخل جبرائیل و معنا تحت الکسا. میبینی فرمود جبرئیل اومد اجازه گرفت زیر کسا قرار گرفت، با این که خدا اجازه گرفته تا رسول خدا اجازش نده وارد نمیشه. اما اونا نجیبا اجازه که نگرفتن هیچ هیزم آوردن در خانه فاطمه را تش زدن. لگد به در نیم سوخت کوبیدم
فقال النبي فقال النبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوس هذا تحت الكساء من الفضل من الله فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وعفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. دوباره رسول خدا فرمود علی جان این حدیث بین شیعان و دوستان ما خونده نمیشه مگر این که اگر خونده شد خدا هم مقامشون رو برطرف میفرماید حاجتمندی بینشون باقی نمیمانه مگر این که خدا حاجتش رو عطا میکنه. اونایی که التماس دعا گفتیم بگیرید دامن حبیبه خدا فاطمه زهرا سلام الله علیها. حقیقت شب قدر فاطمه است جانم به فداش فاطمه جانم فاطمه جانم انشالله خواسته های هممونو برمیارن جواب هممونو میدن امشب. چند جا این نور مقدس دور هم جمع شدن یکیش این جا بود که زیر کسا جمع شدن یکیش مثل فرداشم نجف اشرف بمیرم. امام حسن بدن بابا رو گرفت داخل قبر خوابانید بند کفن رو باز کرد طرف راست صورت بابا رو رو خاکهای قبر گذار از قبر بیرون اومد فرمود دیدیم پرده ای روی قبر کشیده شد. امام حسن بالا سر قبره میگه گوشه یه فرده رو کنار زدم دیدم جدم رسول خدا اومده. ابی عبدالله پایین پای بابا میفرماد گوشه یه فرده رو کنار زدم دیدم مادرم زهرا اومده. یه جام کربلا دورم جمع شده اما دیگه حسین با بدن پاره پاره رو زمین افتاده بود صدای ناله مادرش فاطمه بلند قتلوک و ما عرفوک پسرم تو رو کشتن نشناختم و من شرب الماء ملعوک یه جرعه به لبهای خوشگیدت در سوزن حسین جان حسین
حسین حسین جان حسین جان ابو خدایا به حق این نو پنج نور مقدس این زبات مقدس خدایا دستای بلند شده به طرف ناامید بر مگر نال فرج امام زمانمون برسان امان فرجش بر طرف بفرما ما رو هم به امام زمانمون برسان مریضامون رو شفا بده امراض ظاهر و باطن هممون عافیت ببر شهدا و اموات و گذشتگان و زبل و حبوب و امام راهلمون کنار صفره احسان علی منتظامی من بفرما رفع گرفتاری آمون بگردان خدایا هر که به ما التماس دعا گفته هر که به امیدم شب اینجا اومده با جش برابر خدایا عباد به امورمون ختم به خیر بگردان لحظه ای ما رو به خودمون با مگذار خدایا هممون خصوصا جوانا و نوجوانامون از شر فتن آخر و زمان در دایره امنیت و لطف امام زمان قرار بده قلب مقدس امام زمان از ما راضی و خوشنود فرما خدایا شب امام زمان و دعاگوی و مستغفر ما قرار بده خدایا چه نگفتیم نیازمندیم به لطف و کرمت برامد خدایا امشب هممون رو به علی مرتضا ببخش به نبی و آله رحم الله من قرأ الفاتحه مع السلام مؤسسه نرم افزاری کوثر دفتر مرکزی فروش قم خیابان صفایی کوچه 19 پلاک 5 تلفن 0251-783-1746 الی 8 همراه 0912-351-3137 شماره پیام کوتاه 10,077-46-740 نشانی اینترنتی ما www.nkqom.ir مؤسسه نرم افزاری کوثر